تاریخ جدیدی برای ادامه روند استیضاح ترامپ اعلام شد. چاک شومر رهبر اکثریت در مجلس سنای آمریکا اعلام کرد روند استیضاح دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق آمریکا در این مجلس از 8 فوریه آغاز می‌شود. به گزارش اسپوتنیک چاک شومر گفت متهم کنندگان ترامپ در مجلس نمایندگان مواد اتهامی استیضاح را در روز دوشنبه 25 ژانویه ساعت 7 بعد از ظهر ارائه خواهند کرد. سخنرانی طرفین دادگاه مربوطه در سنا از 8 فوریه آغاز می‌شود. شومر تصریح کرد که طی دو هفته هر دو طرف متهم کنندگان و مدافعان ترامپ این فرصت را خواهند داشت که برای محاکمه وی آماده شده و مواضع خود را در اسناد ویژه برای روند تدوین کنند. پیش از این دموکرات‌ها اصرار داشتند که روند استیضاح را از اوایل هفته آینده آغاز کنند، در حالی که جمهوری‌خواهان پیشنهاد کردند که این روند پس از 13 فوریه آغاز شود. بنابراین چانه زدن دو طرف با مصالحه به پایان رسید. دموکرات‌ها با یک تعویق دو هفته اما نه سه هفته موافقت کردند. مجلس نمایندگان ترامپ را به اتهام تحریک به شورش در پی نارامی‌های 6 ژانویه هنگام هجوم حامیان ترامپ به ساختمان پایتخت آمریکا استیضاح کرد. در مورد اینکه آیا امکان استیضاح پس از کنار رفتن رئیس جمهور وجود دارد، در میان وکلای قانون اساسی در ایالات متحده اتفاق نظر وجود ندارد. مسئله استیضاح در مورد ترامپ فقط از لحاظ نظری اهمیت ندارد. اگر وی در سنا محکوم شود، پس از آن میتوان با رأی‌گیری جداگانه ای از حق عهده‌دار شدن سمت‌های انتخابی محروم گردد. ترامپ در گذشته این احتمال را رد نکرد که در سال 2024 کاندیدای ریاست جمهوری شود. برای دانستن تازه‌ترین ها در ایران، منطقه و جهان و حمایت از ما، لطفاً چنل ما رو سابسکرایب کرده و علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید ما با خبر شید.